سلام دوستان، امروز میخوایم پارک چیتگر رو با هم ببینیم. پس لطفاً تا پایان ویدیو همراه من باشین. پارک یا خدا، من همین اول بسم الله دارم سوتی میدم. پارک چیتگر، درست گفتم. پارک چیتگر یه پارک جنگلی در غرب تهرانه و مساحتش هم حدود 14.5 کیلومتر مربعه و شامل رمپ‌ها و امکاناتی برای دوچرخه سواری و اسکیته. دریاچه چیتگر هم در شمال این پارک قرار داره. این پارک یکی از بوستان‌های جنگلی تهرانه که در دوره پهلوی دوم و در سال 1342 بنا احداث نمیدونم یه همچین چیزایی درست شده. هدف از احداث این بوستان جنگلی که در آغاز مسیر وزیدن باد غربی به شهر تهران قرار گرفته، تصفیه هوای تهران و جلوگیری از بادهای شدید غرب به شرق در پایتخت بود. اینجا امکانات زیادی داره، مثل پارکینگ، آلاچیق، سرویس بهداشتی، رستوران و بوفه و همچنین مکان مناسب جهت دوچرخه سواری و اسکیت، بوستان بانوان، آمفی‌تئاتر روباز، خانه عکس، سکوهای نشیمن خانوادگی، سالن پینگ پونگ و فوتبال دستی، زمین بازی محصور، ایستگاه تندرستی، سالن بدنسازی، سالن بیایی، یه عالمه هست دیگه. خلاصه بیاین اینجا حسابی خوش بگذرونیم. دوستای عزیزم، اگر ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک کنید، چون این کار باعث میشه افراد بیشتر این ویدیو رو ببیند و برای همراه شدن با من میتونید چنلمو رو سابسکرایب کنید. مرسی.
حداقل یعنی حداقل ما مثلا میتونیم این مدلی هم هست. جای مورد نظر بگیریم. دیگه رابطه نیست. زیاد بشه. بله کاری داشتم نمیدونم تمام شد یا چون تهران این کار بچه ها 3-4 روز 3-4 سال باش کاری دارم فکر کنم همه باشه من نیستم من تهرانم فکر کنم دوشنبه سه‌شنبه بیام ولی فکر کنم همه رو فروختم دوشنبه سه‌شنبه یادآوری کنم خدا کنم دارم وقتم پیدا میشه سازم کلاس معاشو شما ساعتش بگیرم میخوام بارو زنگ میدم نه اساسا شو خلاص
چقدر دور تو گشتم که وقت نگیرت تو چه کارم